نه یه ابشاری اروگ است یه ابشار چیه السلام علیکم. وعلیکم سلام. چی حال احوال؟ آقای ایوب خوب هستین؟ آقای مرزا خوب هستین؟ جمشید جوره بخیرین؟ دیگه خوب هستین؟ چای سوز جور کردین؟ نه ها؟ نه خود دایا. چای سوزه؟ گونگویا گونگو را جوش داده؟ چای گونگویا دیگه مطلب اوه ماشالله 4-5 چای کستن 4-5 جڑی بوٹی انداخته ماشاءالله 4-5 جڑی بوٹی تو اخیر یکشان نکنه بلیشم بودا جوان را بودا نه تو شمورا گونگا نکنه گاش خیره روی کی نکنه 4-5 بوٹی را یک جای کده والا کم مطلب همو یادای کنه پروفسور تازه کدی ماشاءالله موجی مراب کی منظم شده دیگه شدم تایسنگی کسته نه او تایسنگی را اوردی دیگه خشایدم مکدی پرسان ورایی با اسپیشال از غول جاغوری اورده از غول جاغوری همزینج از اروک کنده نه از غول جاغوری اروک های در ازش آقای ایوبی نارس کجا آوردی جڑی بوٹی را؟ نه طرف همو نولوک کسن کم از اونجا از وطن ما کم از اینجا مستن امیده که ما دالی گڑوڑی پخته مو کدیه نه؟ مو گفتی دالی گڑوڑیه چای بوٹی جڑی بوٹیا گڑوڑیش پخته کدین یه نشوره دیگه یہ برای چیز خوب است؟ یه برای مندگی چی در کور دردی معده دردی برای هر پرزپاک چرا یہ میکس جڑی بوٹیا گڑوڑی جڑی بوٹیا ها قایل تا فهمتران چطوره مزه میده؟ حالی فرمان لای خداحافظ تاتا بای بای جایا ما تازه هم دوم تو بگی خداحافظ چل چیز در تیم یار ازی مرا میدی؟ یک مگ برای از من بینده نه ما برایشم یا نه یار اگر ای بلی از ما ریاکشن کد دیگه بس بلیشم تاوان موشم ما خدا نکنه نه خدا خیر مونه انشالله ماشالله امروز مردم زیادم ده دورو ماشالله تمام دیگه ماشالله تمام ازرام ده مطلب نه گفته دوستان زیادتر شدن خالی ازرا شور مخره گفته ملایوکی الحمدلله مؤمنین و مؤمنات زیادم ده خدا برکت بیدیه مرا میتا معلوم موشه که اروگ از مو مردم است اروگ روغ ماشالله تمام ازرام ده اینجا کمپینگ کدن اینا تمام کمپینگ است تمام مردم از مو هم ده ماشالله هر طرف کی توخ کنی ازرا معلوم میده وایسا مو مردم شوقین پیکنیک هستی ها هر لبا توخ کنی خالی ازرا معلوم میده
السلام علیکم. چی حال احوال؟ خوب هستین؟ انډوال شم خواو که د منده شده نکی کلو او بازی کده نکی ما دیدم کلو او بازی مو کدین دیگه خوب هستین؟ اون افونه محمد چیه ای که آواز میده؟ فون نیه؟ خب یه نبوری جایی جایم خوب جای است جای مادم کمپینگ کردن نه خوب جای است باری پیش همیتا خوب جای جور موشه خوب کمپینگ موشه خوب سایه است یار آقای ایوب در اینجا گونگو زیاده تو خیلی نه گونگویه یعنی گونگو است یعنی گونگویه این تو خیلی نه گونگو است یعنی نه گونگو است بس اینجا ترکا کم زیاد است اولا با آن گونگو است ترکا کم زیاد است در اینجا همون تا که استاد از ما را گفته اونا ما را بوتا را نشان داده ما تقریبا 15-16 ویدیو از وارله جڑی بوٹیا جوړ کده ما به این چینل خندختوم استاد از ما است حکیم غلام رضا آن اونا ما را گفته بس نمیتر ما ویدیو جوړ کدم مردم گفتم تا که مردمم از این لمی از او استفاده کنه آن سرخ څنګه زه شته خو این چای سفیده سرخ سنگ پیدا کردی این در سفیده می جیمیستون نباشه نیا دو کلر سنگ همون مگم هنه دو کلر آفش دیگه نیم تو از بعد برو بش یک چیزه قدرت خدا یعنی کوای اروک است نه کویش کچای تو این دا فقط بگی کنکریت وریه سنگ ما بین سنگ نه نموت که آدم باجری را یک جای نمیندازه اینجا ما زیادم ده نه کوپیمایی شما خودون شما کوپیما هستی نه زرغون اروگی نه تمام کویش نمیتر است کویش کچا کو است فقط کوی مردار وری پخته کو نیست یعنی طبقه کنکریت وریه یعنی توخین شما فقط بگی کنکریت انداخته ای کوی از این نمینم نسته زرغون هم زیاد رفته زرغون شابان نونا کوایشی جاگه تمام نمیتا کچا کو است خلیفات نو خلیفات کویش پخته اونجا نو کویش پخته فقط کوی مردار وریه دیگه گفتش من زرغون کستم خیلی میر پاچی چیزام رفته دیگه بس پوش تمام بعد وقتا مگیره میتو پیدا میشه شاید مامونی هیرا باشه ونم که شاید منزی هیرا باشه دان میدی مایده که شاید از منی ازو دایمند الماس هیرا برشونه کروڑپتی جور شونه ایتا میدان هم یه خزانه شده نه تو خزانه شده خوش کن خزانه تو پیدا میشه دیگه یعنی میده کدی تو از منی شگو چیز یعنی ما ویدیوشم جور مون مگر از منی شگو چیز بر شد بس نیم به نیم خو 50-50 50-50
لکه بس ما ویدیو یه شماره باید سبسکرایب کنه لایک کنه سبسکرایب کنه باید چینل زیادتر مضبوط میدان هم شویشی یار ای چی خوب کلار نزدیک بایر تو که میده شده هم یعنی تر بسه تو این از درون خو خوب این چی خوب کلاره دیگه کلرش نشانه اینه یعنی تا گرمی بایر شده نه اونو خوب کلاره داره شده اونه چیزاش گنامی نه التا بایم گنام مایم یه نه اینام گم شدن ها گم شدن آقای ایوب امونا را گاید کنو گم شده اینا ایران ممکن سیلاب نمیده بود سیلاب که ما فرو میشه دیگه سیلابی چیزا کسنا اصلا سیلاب خیلی کرتا چیزا شده بود بالکل سریعی والا بود اندرم شد که مثلا گل شده نه معلوم شد که بخواب یه خطره ها بستاده مبیش هم مطر گره بود میرن زیادی مبین چیزا نیاد اون زمان که سیلم هم سیلم تا دورا بند بود این وادی هست مادر مادر کت مادر نزد تو کشته سیل کنه وادی هست اینا نونو خانه است اون نمیره ما فی الدین جبال شنو اون طرف نه اون را لا غنا يسدي شاد باش السلام علیکم عدنان مهدی تو بچه تو